چطوره؟ بچه براتون امروز چند تا ویدیوی کوتاه تیک تاک رو آوردم و ویدیوی فان هستش. امیدوارم شما از این ویدیو فان لذتش رو ببرید. بچه این ویدیو تیک تاک فان بسیار خنده‌دار باحال هستش و بریم سراغ ویدیو. زیاد وقت نمیگیرم. امیدوارم از این ویدیو لذتش رو برده باشید و بسیار بخندید. و اگر دنبال ویدیو بیشتر فان هستید حتما کانال سابسکرایب داشته باشید. برنامه رو آل بذارید که ویدیو گذاشتیم شما باخبر شید. خب بچه بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. ویدیو اول. No. Eso tuvo que doler. It's giving me like a rain. What are you looking at? You farting? You should be ashamed of yourself. Are you serious? What did I do? What are you doing? Oh my god, dude. Are you okay? Holy shit. Oh my gosh. Babe, I'm sorry. You just shook the whole damn couch. I'm sorry. I know it's not ladylike, but I had to. No, you didn't. Girl! Was that hard? Yeah. No.
ویدیو آخر رسید و امیدوارم شما از این ویدیو لذتش رو برده باشید و اگر دنبال همچین ویدیو هستید حتما کانال سابسکرایب داشته باشید و علاوه زنگ رو آل بذارید که ویدیو گذاشتیم شما با خبر شید. خب اگر از این ویدیو دوست داشتید بازم این ویدیو رو لایک کنید و شیر کنید به بقیه هم بره و بقیه از این ویدیویی که گذاشتم لذتش رو ببرید. خب بچه‌ها لطفا حمایت داشته باشید دیگه. تا ویدیو بعدی بدرود.